شاید هر چیزی که تو این زندگی در موردش گفتم دروغ بوده باشه، اما این زندگی که ساختم واقعیه. Tom Ripley. Tom Ripley. Thomas Ripley. من برای ساختن همچین زندگی حاضرم هر کاری بکنم، حتی اگه به قیمت هر چیزی که ساختم تموم بشه. سلام رفقا، من مهدی گنجیفر هستم از کانال مستر دکو. حالتون چطوره؟ دیالوگایی که شنیدین یکی از دیالوگای پر اهمیت سریال ریپلی بود. Ripley. دیالوگ اول خیلی راحت تضاد زندگی دروغین و هویتی تام رو نشون میده. و دیالوگ دوم به تمایلات ریاستش، جاه طلبیش و اون چیزی که همیشه آرزوشو داشته اشاره میکنه. سریال ریپلی یه سریال 8 قسمتیه که از نتفلیکس پخش شده و در سال 2024 که کارگردانش استیون زایلیانه یا زیلیان با تلفظهای مختلف، دشمن شماره‌ای که شرلوک هولمز موریارتی این بار در نقش تام ریپلی بازی میکنه. اندرو اسکات بی‌نظیر. سال 1955 یک کتابی به نام آقای ریپلی با استعداد منتشر شد که پاتریشیا های اسمیت اون کتاب رو نوشت و اولین بار بود که یه شخصیتی به نام تام ریپلی معرفی شد. I have no idea what you're talking about. بعد از اون سال 1960 آلن دلون در نقش تام ریپلی در فیلم بعد از ظهر بنفش. سال 1992 مت دیمون در آقای ریپلی با استعداد. سال 2002 تام مالکوویچ در فیلم بازی ریپلی که توی این سریال به عنوان یک دلال آثار هنری توی قسمت‌های آخر سریال وارد میشه و ما در حقیقت 2 تا ریپلی رو در تاریخ سینما در یک خواب میبینیم. این خیلی جالب بود برام. ساختار فیلم با کارگردانی که خودش نویسنده بوده قبلا و آثار متعددی رو نوشته، با نور و سایه و یه فضای سرد یه حس ناآرامی رو توی هر صحنه به شما القا میکنه. شما در عین آرامش از همون اول فیلم با این ناآرامی دست و پنجه نرم میکنی، یعنی هی احساس میکنی که یه اتفاقی میخواد توی این فیلم بیفته، توی این سریال بیفته، توی این اثر دنبال یه اتفاقی، اگر حتی تیتر ژانرش هم نخونده باشی دنبال یه اتفاق میگردی که توی هر گفتگو، توی هر نگاه، توی هر قدم زدن، توی هر راه رفتن توی دالونا و راپله هایی که توی هر قسمت میبینیم متوجه میشیم که یه ناآرامی و یه رازی توی این داستان مخفی شده و این به شما القا میشه. اندرو اسکات که نقش تام ریپلی رو بازی میکنه یه اجرایی انجام میده که این اجرا کاملا یک اجرای چند لایه است. یعنی شما در یک لحظه که آدم خونسرد میبینید، در یک لحظه که آدم قسی القلب میبینی و این نوسان بازیگری یه جونی توی این نقش ایجاد کرده که شما اون فضای سرد و قشنگ احساس میکنید. یه ناپایداری روانی رو به وجود میاره اندرو اسکات که قشنگ شما میل سیری ناپذیر این شخصیت رو میبینید، درکش میکنین که توی این تصویر یه کسی هست که دنبال قدرته، دنبال جاه طلبی خودشه. هر حرکت این بازیگر باعث میشه شما به فکر فرو بری که حد و مرزهای اخلاقی این آدم برات یه تناقضی به وجود میاره که متوجه شی این هویت این آدم چیه. یه ذره جلوتر میریم در مورد هویت صحبت میکنیم. یه جا هست که این نقطه ضعف حساب میشه تو اثر و شاید از قصد بوده و شاید این رو ما خودمون باید میفهمیدیم. فیلمنامه اقتباسی فیلمنامه‌ایه که طوری طراحی شده، من در مورد ریپلی 2024 دارم صحبت میکنم، که این فیلمنامه مثل پازل در کنار همدیگه چیده شده و انقدر شما آرام آرام وارد داستان میشی و توی طول فیلم با یه حوادثی مواجه میشی که این حوادث غافلگیرتون میکنه. شخصیت ها دائما
در حال اعتماد کردن و در فکر خیانت کردنن و این حس رو در شما نگه میداره. ساختار یک فیلم یا یک اثر خوب، یک درامی که شکل میگیره، شما همش در کش و قوسین با وجود آرامشی که در خود سریال وجود داره. بهتون پیشنهاد میکنم سریال رو حتما ببینین که همین روایت تصویری باعث میشه که شما تو صحنه‌های سکوت ها هم تعلیق ببینید. تعلیقی که این سه تا کاراکتر در زمان شام خوردن هم به ما میدن، در عین سکوت هم دلهره آوره. احساس میکنی هر آن توی هر صحنه آبستن یه اتفاقه. همه اینا رو مدیون رابرت السویت هستیم، فیلمبردار کار، که یه قابای شاهکاری رو از یک مناظری به ما نشون میده که هر قاب میتونه یه تابلوی عکاسی باشه که عکاسی شده و شما روی دیوار زدین و دارین تماشاش میکنین. نکته مهم فیلم برداری السویت ثابت فیلم برداری کردنه، یعنی نحوهی که هیچکاک استفاده میکرده و خیلی از کارگردانای نوآری که توی عرصه سینما تولید فیلم داشتن. یک دوربین ثابت نشانگر تمام صحنه ها و کات های متعدد، یعنی عنصر در حال حرکته. یعنی دوربین ثابت فقط روایتگر تصویره. شما در یک صحنه‌ای در سریال مواجه میشین که دو کاراکتر در قایقن، تلاطم آب حرکت قایق رو احساس میکنین ولی حرکت دوربین رو هرگز احساس نمیکنین. این به شما فرصت میده از یک قاب ثابت که تمام عناصر در حرکتند، یک قاب آرام بخش با هیچ رنگی به دنیای ریپلی وارد بشید و دچار استرس بشین. نکته مهم که در این سریال وجود داره نکته پله هاست. ما خیلی پله میبینیم، پله های تو در تو، پله هایی که هر موقع که ما خود ریپلی رو در یک سیکلی که میخواد یه اتفاقی براش بیفته، ما پله مشاهده میکنیم و پله رسیدن به تعالی یا سقوطه و اینکه این پله های در هم پیچیده، از یه طرف یه پله رو نشون میده که ما داره میاد پایین، از یه طرف میره بالا، در یک دوراهی قرار گرفته و مایوس بودن و موفق بودن و در یک چرخه اتفاقی افتادن با پله نشون داده میشه به ما. یه دفعه پله ها حذف میشه و دوباره وقتی که اتفاقات به ما رجوع میکنه پله ها دوباره ظاهر میشه. حتی اوایل برای من سوال بود که چرا آسانسور اصلا نیست، فیلمی که در دهه 60 داره اتفاق میفته. یه دفعه برخورد میکنی به آسانسوری که فقط مقطعی کار میکنه، یعنی سهلی و آسان بودن تمام چرخش داستان در آسانسور یه دفعه به ما نمایش داده میشه و آسانسور یه دفعه متوقف میشه. این آسان بودن رفت و آمد، آسان بودن پیچش داستانی میتونه مقطعی باشه. در یک جاهای از این اثر دقت میکنی که آب نقش مهمی رو در رسیدن ریپلی به خواسته هاش ایفا میکنه. شما هر جا که میبینید آب داره چکه میکنه، آب فوران میکنه، آب از توی فاضلاب میاد بیرون، آب داره از دوش حمام میاد و یه لحظه قطع میشه. جریان آب، همه اینا میتونه یه موضوعی رو نشون بده که هر وقت تام به خواستش میرسه عنصر آب میتونه توی تصویر وجود داشته باشه. حالا این خواسته میتونه غلط باشه یا میتونه درست باشه. خیلی دیر به اینجا رسیدم ولی طراحی صحنه خیلی برای من جالب بود. در قسمت اول نشون میده که خونه های تو در تو، حتی برای استفاده کردن از رادیو از سیم استفاده کردن، رد شدن، پنجره رویاهای ریپلی روی دیوار و نامرتب بودن، همه اینا با موش هم در ادامش اضافه بکنیم، با یه وسواس خاصی چیده شدن که به بیننده منتقل بشن که چه روزگاری داشته این آدم و چه روزگاری داره، در ولوشوی خیلی محض داره زندگی میکنه. گفتم شاید این سریال ضعف‌هایی داشته باشه، گفتم در ادامه بهتون میگم. حالا رسیدم اینجا به ضعف‌هاش. یک سریال اقتباسی از یک کتابی که خیلی وفاداره به کتابش، شاید این بتونه توی قسمت‌هایی به سریال ضربه بزنه، ولی اون ضربه برعکس جاهایی که بخواد بخوره تو ذوقتون اون اتفاق نیفتاده. من گفتم هویت این وسط خیلی مهمه. یه چیزی این وسط ول بود، رها بود و من تا آخر این
سریال اصلا هویت جنسی تام رو متوجه نشدم که دقیقاً همجنسگراست. چند وقت پیش یه فیلمی منتشر شد به نام سالتبرن در سال 2023 که کارگردانش گفته بود که شخصیت اول این فیلم به نام الیور با نگاهی به تام ریپلی نوشته شده و پرداخت شده. حالا اون شخصیت چی بوده؟ که همجنسگرا. و شاید این بتونه مثلا یک ضعف خیلی کوچیکی باشه توی این سریال بی‌نظیره. مفهوم هویت با اشیا، وسایل یا اکسسواری که در دستش هست، ماشین تحریر، دوربین، جعبه سیگار، انگشتر، چیزهایی که مال دیکی بوده و تام فکر میکنه با اینا میتونه به هویت دیکی برسه و بتونه به یک سطح بالایی برسه. نکته مهم دیگه علاقه تام به نقاشیه که فکر میکنه میتونه خودش رو در پشت آثار هنری مخفی کنه، شخصیت و هویت خودش رو. یعنی اون بی اصالتی، اون بی هویتی، اون چیزی که میخواد ازش دور بشه رو با نقاشی ترمیمش میکنه در وجود خودش، میره پشت اونجا قایم میشه و این علاقه خاصش به آثار کاراواجوه. کاراواجو یه نقاش ایتالیایی بوده که در قرن 16 و 17 میلادی زندگی میکرده و خیلی هم آدم خوبی نبوده، چون یه نقاش خشن آدم کشه. تحت تأثیر داستان داوود و جولیات قرار میگیره و اولین قتلی رو که انجام میده به اون سبک. داوود و جولیات داستانشون چجوریه؟ داوود نبی از یه جثه خیلی کوچیکی برخوردار بوده و جولیات کسی بوده که خیلی قدرتمند بوده. داوود برای اینکه نمیتونسته باهاش مبارزه بکنه مجبور میشه با سنگ اینقدر به سر جولیات میزنه تا جولیات رو از بین میبره و سرش از بدنش جدا میکنه. کاری که توی این سریال دیدیم که تام انجام میده، کاری که با ضربه، هیچ سلاحی در دست نداره ولی با ضربه، با اشیا این کار رو میکنه. آدمایی که از بین میبره همشون با ضربه‌ای که داوود با سنگ به جولیات میزد و تحت تاثیر نقاشی کاراواجو قرار گرفت و همیشه اونو نگاه میکرد. نقاشی داوود و جولیات. خود کاراواجو کسی بود که بعد از این قتلا فراری بود و از این ور به اون ور میرفت و این حس همزاد پنداری با نقاشی هایی که در کلیسا و تالار میدید باعث شد که خودش رو، اصالتش رو و اون چیزی که در وجودش بود و دوست نداشت اون باشه رو پشت اون نقاشی ها قایم میکرد و سعی میکرد خودش پیکاسو باشه، خودش مثلا کاراواجو باشه. You're in the right place. You like art, Tom? Well, you're in the right place. یه سوال این وسط پیش میاد که اگر تام ریپلی اینقدر آدم رذلیه، اینقدر آدم مخوفیه، اینقدر هولناک و وحشتناکه، پس چرا اینقدر محبوبه؟ چرا اینقدر دوستش دارن؟ البته اندرو اسکات لایک داره، واقعا بی‌نظیره، ولی ویژگی شخصیتی تام از نظر من، سوالو بخوام خودم برای خودم جواب بدم که دوستم شما هم جواب بدید، جذابیت خودشو داره. یک آدم کاریزماتیکه، یک اعتماد به نفس خوبی رو به بقیه القا میکنه و با محیطای جدید خیلی سریع سازگار میشه و خیلی سریع میتونه برای خودش یه هویت جدید جعل کنه. برای رسیدن به هدفش خودش رو از نو خلق میکنه. مثل همه ماها همه یه ترسایی تو وجودمون داریم ولی همیشه سعی میکنیم مخفیشون بکنیم. اما یکی از مهمترین ویژگی‌های تام اینه که خیلی باهوشه. با اون هوش زیادش میتونه اتفاقایی که براش میفته رو خیلی سریع ازش بیرون بیاد. مثل زمانی که انگشتر پیدا میشه. نمیگم کجا انگشتر پیدا شد، ببینید و ببینید اون لحظه تام با ریاکشنی که اندرو اسکات نشون میده و تام ریپلی رو ساخته، ببینید اونجا چه اتفاقی براش میفته. داستان انگشتر رو میتونه جمع و جورش بکنه. 8 قسمت میخکوب شو و لذتشو ببر. شبتون بخیر بچه‌ها، امیدوارم که سریالو ببینین و لذتشو ببرین. هیچ کس از گذشتش نمیتونه فرار کنه، حتی من.